اگر ما تغذیه خوبی رو داشته باشیم فاصله بین کلاس ها بیشتر خواهد شد. اگر ما تهویه مناسبی داشته باشیم باز طول کلاسمون بیشتر خواهد شد. سلام. امروز میخوام در رابطه با توالی تخم‌گذاری یا اصطلاح کلاس در مرغ‌های تخم‌گذار نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. بحث تخم‌گذاری در مرغ‌های تخم‌گذار بسیار مهم هست. همونطور که در جریان هستید برای تخم‌گذاری نیاز به 24 تا 26 ساعت زمان هست که در واقع تخم به وجود بیاد و این یک فرایند بسیار مهمی است که این فرایند رو ما باید در طول زمان مد نظر قرار بدیم. اما کلاس به چه چیزی گفته میشه و این اصطلاح کلاس رو ما در کجا به کار میبریم؟ زمانی که یک مرغ شروع به تخم گذاری میکنه ممکنه 8 تا تخم بذاره و یک روز به این تخم گذاری خودش فاصله بده، بعد دوباره به تخم گذاری ادامه بده. ما این 8 روز رو یک کلاس مینامیم. در برخی از نژادها این کلاس 9 روز هست، یعنی این توالی تخم گذاری 9 روز هست. در بعضی از نژادها 8 روز هست، برخی از نژادها 5 روز و برخی از نژادها کلاس 3 روزه دارند، یعنی اینکه مدت زمان و توالی تخم گذاری رو به 3 روز رسوندن. ما نیاز به نژادهای بسیار خوبی داریم که توالی تخم گذاری بالایی داشته باشند. یعنی اگر میزان تخم گذاری ما از 9 روز به 10 روز و 12 روز هم برسه، ما به این مرغ‌ها نیاز داریم و از نظر اصلاح و از نظر ژنتیکی و پتانسیل ژنتیکی به این مرغ‌ها و مرغ‌های تخم‌گذار نیاز داریم که بتونیم میزان کلاس رو بالا ببریم. هر چقدر میزان کلاس بالا باشد، میزان تخم‌گذاری در اون فارم بالاتر خواهد بود و ما تخم بیشتری رو در طول فارم و در طول دوره برداشت خواهیم کرد. اما ادامه کلاس و توالی تخم‌گذاری به چه چیزهایی بستگی داره و به چه عواملی بستگی داره؟ یکی از عوامل مهم تاثیرگذار بر روی توالی تخم‌گذاری تغذیه است. اگر ما تغذیه خوبی رو داشته باشیم فاصله بین کلاس ها بیشتر خواهد شد. اگر ما تهویه مناسبی داشته باشیم باز طول کلاسمون بیشتر خواهد شد. اگر دمای مناسبی داشته باشیم، هوای مناسبی داشتیم، آب سالمی داشته باشیم، اینها در واقع بر روی کلاس تاثیر خواهند گذاشت و توالی تخم‌گذاری ما رو بیشتر خواهد کرد. در مقابل کلاس ما کورچی رو داریم. کورچی علامتی است که بعد از یک دوره کلاس یا یک دوره 9 روزه یا 8 روزه مرغ‌های تخم‌گذار نیاز دارن بر روی تخم‌های خودشون بخوابن و اونها رو تبدیل به جوجه کنن. این هم در مقابل در واقع کلاس به وجود اومده. اما امروزه نژادهای تخم‌گذاری رو در واقع اصلاح نژاد کردن و روی اینها کار کردن که کورچی اینها رو در واقع از بین بردن و ما همیشه توالی تخم‌گذاری رو در مرغ‌های تخم‌گذار داریم. اگر این اتفاق نمی افتاد و کورچی هم به دنبال این ادامه پیدا می‌کرد، ما در واقع توالی تخم‌گذاری رو از دست می‌دادیم و مرتباً باید کلاس و کورچ اینها با همدیگه در واقع برخورد می‌کردن و ما تخم مرغ بیشتری رو نمیتونستیم برداشت کنیم و سود ما در فارم پایین می اومد و هزینه‌های ما بسیار بالا میرفت. به همین خاطر ما باید در دوره کلاس و در دوره پرورش مرغ تخم‌گذار حتما مسئله کلاس رو و توالی تخم‌گذاری رو رعایت کنیم. عواملی که به کلاس کردن و توالی تخم‌گذاری کمک میکنه اینها رو هم یاد بگیریم تا بتونیم تخم مرغ‌های بیشتری رو از فارم خودمون برداشت کنیم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در این زمینه داشتید حتما ارسال کنید تا به سوالات شما عزیزان در اسرع وقت پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.